مزداب سپیدمان زرتشت گفت ای سپیدمان، هنگامی که من مهر پیوندگار جهان را بیافریدم، او را در شایستگی ستایش و نیایش برابر با خود که اهورای دانا هستم آفریدم. مهر پیوندگار جهان ببخشد اسب‌های تیزرو به کسی که به مهر دروغ نگوید. روحرهای پاک و نیک و توانای پیروان عشا فرزندان کوشا دهند به کسی که به مهر دروغ نگوید. برای فروغ و فرش با نماز بلند با ذوق می ستاییم آن مهر پیوندگار جهان را به سرزمین‌های آریایی سازش و آرامش و خانمان خوش بخشد. بشود که او برای یاری ما آید، بشود که او برای گشایش ما آید، بشود که او برای دستگیری ما آید، بشود که او برای پیروزی ما آید، بشود که او برای رستگاری ما آید، بشود که او برای دادگری آید. مهر را می ستاییم که پیوندگار جان جهان است، از سخن راستین آگاه است، زمان آوری که دارای 1000 گوش است، هوش‌اندامی که دارای 1000 چشم است. نخستین ایزد مینوی که پیش از خورشید فنا ناپذیر تیز اسب در بالای کوه حرا برآید، این کسی که آراسته از فراز کوه زیبا سر به در آورد و از آنجا مهر بسیار توانا همه سرزمین‌های آریایی را بنگرد. کسی که دیوان را سر بکوبد، کسی که مردمان پیمان شکن را سزا دهد، کسی که اگر به او دروغ گفته نشود به سرزمین نیروی سرشار بخشد،